درود بر شما بینندگان گرامی و همیهنانی که بیننده برنامه زرتشت هستی. آرتمیس علی‌آبادی هستم، از جنبش نوزایی ایرانی یا رنسانس ایرانی این برنامه را اداره میکنم در غیاب جناب آقای اش. امروز میخوایم درباره یکی از مهمترین مسائل روز ایران گفتگو کنیم با شما و در این باره میخوایم با هم تبادل نظر بکنیم با مهمان برنامه که ببینیم آیا اصلا در ایران ما چیزی تحت عنوان سلیقه یا فرهنگ در حال حاضر وجود داره. حالا میتونه این سلیقه فردی باشه، سلیقه اجتماعی باشه، فرهنگ شخصی، هویت شخصی یا هویت جمعی باشه. نکته که خیلی اهمیت داره و ما امروز در ایران میبینیم این هست که متاسفانه مردم ایران در چند دهه اخیر سلیقه‌شون بسیار نزول کرده یا افت کرده یا کاهش یافته. سلیقه‌شون از کیفیت بالا به کیفیت پایین اومده. این میتونه یکیش خب مثلا دلایل اجتماعی باشه، دلایل سیاسی باشه، ولی یکی دیگه‌ش هم این هست که مردم ما خودشون عادت به ارزش گذاری بر خودشون رو از دست دادن. به عبارت دیگه ما این روزا چیزایی که انتخاب میکنیم برای نگاه کردن، چیزهایی که انتخاب میکنیم برای خوندن، نحوه گفتارمون، صحبت کردنمون در جامعه با همدیگه، روابط اجتماعیمون با همدیگه، همه اینها بسیار کاهش یافته و ما بیشتر انتخابهای بد و نازل میکنیم تا انتخابهای خوب و سطح بالا. خب من امروز یک مهمانی در برنامه دارم. خانم دکتر الیکا بقایی هستند، از هموندان جنبش نوزایی ایرانی، با من در برنامه های دیگه بودن. ازشون میخوام که یک درودی با شما داشته باشن و بعد ما وارد جستار امروز خواهیم شد. خواهش میکنم خانم. درود بر شما آرتمیس عزیز و همه بینندگان خوب برنامه هاتون. خوشحالم در این برنامه هستم. بحث خیلی جالبی هستش و ممنون از دعوتتون. امیدوارم برنامه خوبی داشته باشیم. خیلی سپاسگزارم الیکا جان. من در این باره با همیهنان گفتگو کردم که ما چیزی تحت عنوان سلیقه خوب در جامعه را از دست دادیم. به خاطر همین ما میبینیم متاسفانه در ایران افراد یک جور افتی کردن در مقایسه با مقیاس‌های جهانی. این افتی که ما در بارش صحبت میکنیم منظور اینه که مردم ما بسیار ساده پسند و بسیار میشه گفت سلیقه‌های خیلی خیلی پایینی رو گرفتن. من اینو از کجا میفهمم؟ از برنامه‌هایی که از ایران میاد، از برنامه‌هایی که مردم خودشون تهیه میکنن روی یوتیوبا میذارن، از استقبالی که از چیزهای بی ارزش داره در ایران بسیار زیاد میشه. من موقعی که نگاه میکنم چه موزیکی رو مردم ایران دارن گوش میکنن و طرفدار داره، یا چه حرکاتی در ایران، حرکات خیلی آپ تو دیتشون به اصطلاح هست، حرکات خیلی به اصطلاح فکر میکنن خیلی جالب و جذاب شده، این حرکاتو انجام میدن، رفتارشون با هم دیگه، نحوه گویش مردم با هم دیگه بسیار بسیار از استانداردهای جهانی فاصله داره و خیلی به نظر میرسه که افت کرده. در سریال‌های ایرانی من میبینم روابط بین انسان‌ها بسیار بسیار روابط زشتی شده. گویشی که با هم دارن گویش خیلی بی‌ادبانه است. مردم به هم احترام نمیذارن. جامعه‌ای که جامعه کاملاً ایج سنتر بود، یعنی سن بسیار اهمیت داشت و احترام کوچکتر به بزرگتر وجود داشت، احترام همسران به همدیگه وجود داشت، درش احترام دوستان به همدیگه وجود داشت، همکلاسی های مدرسه یا دانشگاه به هم داشتن، این احترام ها در جامعه از بین رفته. مردم خیلی بیادبانه با یکدیگر صحبت میکنن، همدیگر رو خیلی زیاد تو خطا میکنن در حالی که هیچ صمیمیتی بینشون وجود نداره. حتی در حالتی که کسی اینفریور یا سطح، یعنی از نظر اجتماعی ممکنه سطح پایینتر، یا از نظر مدارج شغلی یا تحصیلی پایینتره، به افرادی که خودشون بالاترن بسیار گستاخانه و بیادبانه صحبت میکنن. مردم ایران دیگه اهل خوندن کتاب نیستن. احتمالا خودت این موضوع خیلی خوب متوجه شدی. حتی اهل خوندن مقاله های یک صفحه‌ای هم نیستن. بسنده کردن به سه خط خوندن از یک مطالب بسیار سطحی، خیلی بی ارزش، مطالبی که شیر میکنن در شبکه‌های اجتماعی، مطالب بسیار فرومایه است، خیلی حرف‌های بدی رد و بدل میشه.
دابسمش هایی که ما در یوتیوب میبینیم، چیزایی که تهیه میکنن تحت عنوان دابسمش، حرکات بسیار زشت، افرادی که یک هنجارهای خیلی زشتی رو، یعنی میشه گفت ناهنجاری هایی رو به نمایش میذارن در یوتیوب، هایی نشون میده که جوانان ما به طور کلی، افرادی که به خصوص در چند دهه اخیر پس از این انقلاب به دنیا اومدن، تربیت درست حسابی نشدن، بلد نیستن اونجوری که در جامعه جهانی رفتار میشه رفتار بکنن، استانداردهایی که در همه جای دنیا شما میبینید، در کشورهای شرقی و در غرب میبینید رو رعایت نمی کنند. این موضوع خیلی چشم‌آزاره و این خیلی آزاردهنده است. من خودم شخصا در ایران که بودم، حالا به شما برمیگردونم موضوع رو به 12-13 سال پیش حداقل، میدیدم بچه‌های مدرسه‌ای خیلی بی‌ادب شدن وقتی سوار اتوبوس ها میشدن، چنان این بچه ها بی ادب، گستاخ، پرخاشگر، حرف ها، جملات، کلمات، واژه های بسیار زشتی از دهن این بچه ها در می اومد، همدیگر رو کتک می زدن، اصلا افراد بزرگتر در اتوبوس ها حتی یا در مترو ها از اینا آرامش و امنیت حتی نداشتن. پسر بچه 14 ساله، 13 ساله، 12 ساله به یه زن 40 ساله، 50 ساله، 60 ساله بی احترامی می کرد و حرف رکیک و زشت می زد. اینا خیلی خیلی مسئله مهمی است و من فکر میکنم برمیگرده به این که ما داریم یه جورایی فرهنگ غنیمون رو از دست میدیم، یا حداقل نمیشه گفت بگیم از دست میدیم، فرهنگ دگرگون شده و به نوع بسیار زشتی در یک راه بسیار زشتی افتاد. حالا الیکا جان، تو برای ما بیا از واژه فرهنگ آغاز کن، ما ببینیم اصلا ما که میگیم فرهنگ یعنی چی و اینکه آیا بی فرهنگی وجود داره یا اینکه فرهنگ داره دگرگون میشه و شکلش هم هست. خب همون جوری که خودتونم گفتین، در واقع فرهنگ ما داره شکل، در واقع ما یک فرهنگی داریم. حالا این فرهنگ در فرهنگ بدی یا فرهنگ سطح پایینی ما نمیتونیم بگیم ما فرهنگ نداریم. در واقع واژه فرهنگ اونجوری که خیلی ها معتقدن از یک واژه فر و هنگ میاد، یعنی ما یک فره ای رو که میتونه بالا، میتونه مال یک آدم با سطح سواد، با سطح روابط اجتماعی پایین، بی ادب یا هر چیزی باشه، میگیریم و اون رو دنبال خودمون و جامعه همون میکشونیم. این بچه که میاد وارد اتوبوس میشه، شما مثال زدید که بد حرف میزنه، از کی یاد گرفته؟ از خانوادهش. این یعنی این که اون خانواده نمیدونسته که باید از همون بچگی به بچهش احترام بذاره. ما بچه ها رو بچه حساب میکنیم و میاییم با اونها در واقع برخوردی رو میکنیم که تو زیاده در اون. ما به اون یاد میدیم که خب خیلی کارها مهمتر از کتاب خوندنه. فکر میکنیم که اینها خب بچه هست، مهم نیست، بچه ها آدم خیلی مهمیه، این بچه هست که یک روز میخواد جامعه رو بسازه. در واقع ما باید هویت شخصی خودمون رو وقتی که میسازیم این رو به بچه نشون بدیم. خیلی ها در سردرگمی تربیت مثلا بچه هاشون فراموش میکنن که این بچه یه چیزی در درون خودش داره که باید اون رو هم رشد بدیم. من اگر کتاب بگیرم دستم و شروع کنم به خوندن در کنار یه بچه‌ای که داره من رو میبینه، حتی سواد خوندن نداشته باشه، این بچه عادت میکنه به این که کتاب خون بشه. من اگر هر روز مثلا مسواک زدن رو یاد بگیرم، بچه من مسواک میزنه. حالا یه چیز، یک مشکل شاید بتونم بگم وجود داره که حتما دیدید، ما به نظافت و بهداشت اهمیت میدیم، یعنی ظاهر بچه رو در واقع آرایش میدیم، بهش یاد میدیم لباس درست بپوشه، تمیز کنه، آرایش کنه حتی به یک دختر، ولی به روح بچه اهمیت نمیدیم، به عقل بچه، به اینکه نذاریم هر برنامه رو ببینه، هر فیلمی رو تماشا بکنه. ما تقریبا از تاریخ خودمون بیخبریم، اجازه میدیم تا در شبکه های اجتماعی مختلف هر چیزی رو به ما نمایش بدن و خیلی خوب کاری میکنن. خیلی خوب کاری میکنه ترکیه که میاد یک فیلم میسازه به نام حریم سلطان و نمایش میده تاریخ خودش رو هر جور که دلش میخواد، سرمایه کلانی برای اون میذاره و با جذب بیننده های خیلی زیاد اون چیزی رو که میخواد به جامعه نشون میده، مردمش رو بالا میبره. این مشکل ماست که نمیتونیم به بچه های خودمون و خودمون اجازه بدیم تا
یک فیلم بهتر ببینن، یک فیلم تاریخی ببینن، یک فیلمی ببینن که تاریخ اونها رو نشون بده. این در واقع مشکلاتی شده که ما برای تربیت بچه های خودمون داریم. شما نگاه کنین، گاهی اوقات مثلا ما ماشین ظرفشویی داریم در خونه، مهمون میاد بعد میخوان مثلا صرفه‌جویی بشه یا هر چیزی، باید از این ماشین استفاده بکنی. این خیلی مهمتر از این هستش که شما بدن خودتون رو آزار بدید. مهمون داریم، بشینید لذتش رو ببرید. تمام وقت ما، وقتی که به جای روابط اجتماعی، به جای لذت بردن از همنشینی با هم دیگه، میتونه سر پخت و پز، سر پذیرایی، سر ظرف شستن، از اون ماشین استفاده کن، از اون ماشین ظرف شویی استفاده کن، بشین تو هم در کنار مهمونت لذت ببر. باور کن مهمون هم خیلی بیشتر لذت میبره. قبلا پیشتر یک چیزی داشتیم که تعارف نکنیم. چرا تعارف نکنیم؟ تعارف یه چیز زیبا بود، یه چیزی بود مال فرهنگ ما بود و خیلی هم قشنگه که ما یاد بگیریم هرچی جلومون میذارن بر نداریم. بعد امروز داریم ناله میکنیم چقدر بچه ها بیادب شدن. خاکی باشید. نه، خاکی نباش. اصلا خاکی بودن جز برای دوستان صمیمی خوب نیست. این دو تا معنای مختلف داشت. آره، در یک زمانی لقب و القاب و تعارفات زیاد شد، ما خواستیم جلوی اون رو بگیریم، واژگانی رو ساختیم که اگرچه در اصلشون معنای منفی داشتن ولی بار مثبت هم نداشتن. ما گفتیم تعارف نکنیم، فرهنگ ماست، باید بکنیم. ما باید یاد بگیریم و یاد بدیم به مردممون، به دوستانمون، به خانواده و فرزندانمون که تعارف رو داشته باشن، نه به صورت افراطی، در حد زیبای اون. اونها باید یاد بگیرن که به پدر مادر و پدر بزرگ و مادر بزرگ ها احترام بذارن. باید یاد بگیرن که خاکی بودن برابر با اینکه به قول شما تو خطاب نکنن نیستش. شما میتونید بگید شما، ولی برای دوستتون همه جوره مایه بذارین، همه جوره احترامش رو داشته باشین، صمیمیت رو حفظ بکنین، ولی با حفظ احترام. چرا خاکی باشه؟ اینها چیزهایی که ما فراموش کردیم. ما میان به اسم در واقع چی میگن، ماه رمضان میشه فرض کنین، وقت پیدا میکنیم تا هزار تا دعا بخونیم، وقت میکنیم تا در محل کارمون خب یک آیه، نمیدونم یک سوره بخونیم و خودمون راحت بکنیم، احساس روحانی بودن، نورانی بودن هم بکنیم. ولی همین وقت اگر بخوایم در روز برای خوندن یک بیت شاهنامه بذاریم، یک داستان شاهنامه بذاریم، وقت پیدا نمیکنیم. وقت نداریم، در وقت نمیشه، باور کن وقت نمیشه. این درگیری بودش که من خودم در ایران داشتم، میگفتم چرا الان وقت پیدا میکنین؟ چرا این روزها میتونین این کار رو بکنین؟ چرا برای خوندن یک کتاب درست وقت ندارید؟ نمیتونید انتخاب بکنید یا نمیخواهید انتخاب بکنید؟ اینها دو واژه مختلفه. من فکر میکنم که همیشه در همه جای جهان نشون داده شده که مردم یک جامعه نگاه میکنن به سران مدیر یا اداره کنندگان یک کشور یا حکومتگران یک کشور. هنگامی که شما در دوران قاجار رو نگاه میکنید در ایران، حالا من به عنوان مثال یک دوره تاریخی قاجاریه رو که ما ازش اسنادی داریم که همین تاریخ معاصرمون تقریبا میشه گفت هست، میبینید که خب شاهان قاجار یک افراد بسیار فاسد، بسیار تنبل، بسیار نادان، غیر وطن پرست و افراد بسیار بی‌مصرفی بودن. هنگامی که اون افراد هستن که یک جامعه رو اداره میکنن که خودشون هم تقریبا نیمه بی سواد بودن، خب شما انتظار نداشتید که جامعه رو ببینید که با سواد باشه، که با فرهنگ باشه. هنگامی که یک نفر خودش در یک حرم سرایی 200 تا زن رو نگه می داشت، علاف می کرد، زندگی مردم براش با جان و مال مردم می تونست بازی کنه و قانونش قانون خداوند محسوب بشه،
بنابراین در اون جامعه هم میدیدید که مردم عادت میکردن به سرکوب کردن همدیگه، تو سر همدیگه زدن، هر قدرت بالاتر توی سر قدرت پایینتر میزد، حالا مرد بود در ریاست یک خانواده تو سر زنش میزد، زن اون سابسایدی که شده بود، اون سرکوبی که شده بود رو روی سر بچه خودش پیاده میکرد، 4 تا کتک تو سر بچه خودش میزد، بچه بزرگتر تو سر بچه کوچیکتر میزد. و همین گونه میدیدید که افراد بچه‌هایی که زیرشون به جایی نمیرسید میرفتن حیوان دار میزدن، گربه آتیش میزدن، نمیدونم این کارا خیلی زیاد بود، متداول بود. و جامعه بی اخلاق بود. چرا؟ برای اینکه اداره کنندگان اون جامعه بی اخلاق بودن، فاسد بودن، رشوه بگیر بودن، مملکت رو به حراج میگذاشتن، پول میگرفتن برن سفر فرنگ و امثال. بنابراین وقتی که یک بالای جامعه خراب باشه، همینطوری هرم تا پایین جامعه تأثیر میکرد و در لایه‌های پایین جامعه هم دیده میشد که بدترین قشر رو میدیدیم که در خندق‌های اطراف تهران حتی مرده‌ها رو میدزدیدن از قبرستون‌ها. اگه شما واقعا تاریخ دوران قاجار رو بخونید، دوران بسیار سیاه، بسیار شرم‌آور، بسیار بی اخلاق و مردم دقیقاً در لای و لجن قوطه می‌خوردن، چه مردم شهر چه مردم روستا، و همه جامعه عقب مانده بود، جامعه‌ای که وارد دنیای صنعتی نشد، اصلا یک چیز افتضاحی. بعد ما یک دوران پهلوی رو می‌بینیم، یک دوران بسیار رویایی در تاریخ این مملکت بعد از 1500 سال هجوم تازیان، و در اون دوران می‌بینید که رضا شاه میاد شروع میکنه به بازسازی اخلاق این جامعه. رضا شاه مهمترین کاری که میکنه به نظر من ساختن پل و مدرسه و راه آهن نبود. تغییرات فیزیکی جامعه ایران بسیار قابل ملاحظه بود، بسیار با ارزش بود، ولی از اون با ارزشتر تغییری که در اخلاق این جامعه داد، اصلاحی که در فرهنگ این مملکت شروع کرد به انجام دادن و مردم رو شروع کرد به پاکسازی روانی، اخلاقی و تربیتی. یعنی مدرسه های نوین، بچه هایی که اومدن درست تربیت شدن، دخترانی که اومدن وارد اجتماع شدن با کشف حجاب، زنانی که وارد عرصه نویسندگی، تأثیر، پرستاری تا حتی به وزارت، ما در زمان شاه به وزارت زن رو رسوندیم. یعنی میخوام بگم که جامعه که اومد اصلاح شد در یک دوره کوتاه 50 ساله و اون جامعه فاسد کثیفی که همه یا تراخون داشتن یا بیماری های گوناگون داشتن یا معتاد بودن گوشه شیرکشخونه و منقلای مختلف افتاده بودن، این ملت اصلاح شد، ثبات پیدا کرد، فرهنگ پیدا کرد، لباس پوشیدن یاد گرفت، آداب معاشرت یاد گرفت. و ما دیدیم در تمام تلویزیون ها، تمام آموزش پرورش ها با فرستادن حتی سپاه دانش، سپاه آموزش و امثال اون سپاه بهداشت در روستاهای دورافتاده اومدن این مردم رو یه قدم یه قدم بازسازی کردن و ما یک مردمی رو داشتیم میدیدیم میشه گفت تقریبا با استانداردهای جهانی از نظر اخلاق و رفتار و شئون اجتماعی. بعد مجددا متاسفانه ما وارد این سه دهه شدیم که دو مرتبه این ملت تمام اون فرهنگ و اون روابط اجتماعی و اون شعور رفتاری و به اصطلاح اجتماعی رو از دست داد و نمیشه گفت از دست، یعنی در واقع چرا؟ اونا اون ارزش ها رو از دست داد و جایگزین کرد با ضد ارزش ها. یعنی شما میبینید الان در جامعه ایران دزدی و اختلاس زرنگی محسوب میشه، شرم‌آور نیست. شما در هر جای دنیا، چرا؟ برای که اینا اومدن واژه شرمساری رو که شرمساری در برابر جامعه هست رو جایگزین کردن با واژه گناه. گناه شما در برابر خداوند فقط داری، کار بد شما مسئولش خداونده، یعنی شما طرف حسابتون با خداست، به مردم شما حسابی پس نمیدید و اونم یه موجود تخیلی و نیمه تخیلی، برای شما که اصلا معلوم نیست با اون طرفی، نه با یه کسی که در کنار شما در جامعه زندگی میکنه و شما از انجام کار بدتون باید جلو اون شرمسار باشی. در نتیجه مردم دیگه به هیچ چیزی پایبند نیستن، یعنی مردمی هستیم که فرهنگ و اخلاق نیکو رو از دست دادیم، جایگزین به ما چیز بهتری که ندادن با ضد ارزش ها جایگزین کردن و تمام افکار و اندیشه جامعه سقوط وحشتناکی کرده. چرا که شما به هیچ چیزی جلو هیچ کس شرمسار نمیشید. شما اگه اشتباه بکنید مثل یه وزیر یا یه نمیدونم نماینده مجلس، یک مدیر یک شرکت در ژاپن، نمیره خودت از طبقه 40 بندازی پایین، از شرمساری کاری که کردی، اشتباهی که کردی یا خطایی که کردی موجب شده که زندگی یه عده یا آسیب بخوره یا به اجتماع آسیب بخوره یا هر چی، یک زیانی زدید به دیگران. اینو ما نداریم،
در نتیجه میبینید رئیس بانکمون دزد، اختلاس میکنه، پولا رو برمی‌داره میره با کمال بی‌شرمی در یک جای دیگه دنیا زندگی میکنه، مسئولین اون جامعه چگونه به اون جامعه ستم میکنن، بدون بی‌شرمی به افراد الفاظ رکیک میگن، کمیته افرادو میگیره میبره در اونجا بهشون توهین میکنه، کتک میزنه و حرکاتی میکنه، روابطی با اینا برقرار میکنه که اصلا هویت انسان نرمال رو میتونه از بین ببره. و اینا اینقدر دچار تحقیر و توهین و همه مدل سرکوب و تو سری خوردن میشن در جامعه که دیگه اون جامعه اعتماد به نفس و به اصطلاح حرمت نفسش رو اصلا از دست میده. و شما وقتی با یک جامعه بی فرهنگی مواجه میشین، یعنی بد فرهنگی مواجه میشین که هیچی دیگه برای دست دادن نداره، وقت شما میبینید روابط اجتماعی تحت تاثیر قرار میگیره، روابط خانوادگی تحت تاثیر قرار میگیره و افراد دیگه از هیچ کاری عبایی ندارن. این اتفاقی است که در جامعه ایران متاسفانه افتاده و ما اون چیزی که الان داریم در جامعه ایران می‌بینیم جامعه بسیار بسیار بد اخلاق، میشه گفت بی اخلاق و بد اخلاقی است که متاسفانه هیچ کاریش الان ما دیگه نمیتونیم بکنیم. یعنی نه اینکه ما نمیتونیم بکنیم، اون جامعه که زیر اون حکومت هیچ کاری نمیشه. حالا من ازت میخوام بپرسم الیکا جان، هویت شخصی چیه؟ اون چیزی که ما بهش میگیم هویت شخصی. پرفیلیشون توی بحثایی که در واقع شما کردین، مثالایی هم که زدین، در واقع میتونم هویت شخصی رو اینطور شروع بکنم که دو تا بحث رو از این حرفا بیرون بکشم. اولش این که ما باید بحث شخص زیربناهای سازندگی رو به دو قسمت تقسیم بکنیم، یکی شخصی و یکی اجتماعی. یعنی ما حرکاتی رو میبینیم که خیلی خوب بود، همونطور که شما گفتین حرکات 50 ساله‌ای انجام شد، بسیار با ارزش بود، ما حتی امروز خیلی از چیزهایی که داریم پیامد همون حرکاتی بودش که اون 50 سال انجام شد، ولی چرا دوام نیاورد؟ در واقع یک مثالی که هستش اینه که در زمان مثلا هخامنشیان، قدیمترین دوران، ما جامعه داشتیم. این جامعه برای ما یک سمبوله، برای ما اون سردمداران حکومت نماد عدالت بودند، نماد یک الگو بودند. ولی در همون زمان ما داریم میبینیم که در کتیبه هایی گفته میشه که دروغ نگید. کسانی رو که دروغ در جامعه گفتن میگه اینها دروغ گفتن، و ما میبینیم که به شدت داریم، تنها چیزی که از اون دوره به ما رسیده یک کتیبه است که در اون با کسانی که دروغ گفتن چه برخوردی شده. این یعنی که حتما دروغ در جامعه بود، حتما اینطور نبود که دروغ نباشه، چون میشناختن، آشنا بود براشون، ولی آنچنان برخوردی میشد که فرد به ترسه. مشکلی وجود نداره که ما چیزهای بد رو نابود کنیم. همونطور که مثال زدید، ما خدا رو در بالا نمیبینیم. هخامنشیان ما در کتیبه ها میبینیم که نمیاد بگه خدا اهورامزدا یه چیزی آسمانیه، بگه اهورامزدا دوست منه، من اگر یه کاری بکنم اهورامزدا جواب من میده. یادت باشه نشینی مفت خوری بکنی، واسه خودت هیچ کاری انجام ندی، انتظار داشته باشی خدا بیاد بده. این فرهنگی که خب حالا فرهنگ اسلامی که امروز در ایران وجود داره، در واقع فرهنگی که میگه خب شما بشینید روزه و نمیدونم دعا و نماز بخونید و بعد خدا من به شما بهشت رو میده. نه، بهشت رو نمیدن، بهشت برای ما همینجاست. ما میبینیم که در واقع خود واژه بهشت هم همینه، بهترین هستی. شما وقتی که هستین زندگیتون رو بهترین بکنین. وقتی که ما میان و مقایسه میکنیم که خب در فرهنگ عامه ما این وجود داره که از تو حرکت، از خدا برکت، این در فرهنگ ما وجود داره، درسته؟ یعنی که تو باید یه کاری بکنی که خدا جواب تو رو بده. ما به این شکل هویت سازی میکردیم، یعنی میامدیم نه تنها به بیرون فرد توجه میکردیم، بلکه میگفتیم شخص به نوبه خودش هم باید خودش رو بسازه. یکی از مشکلاتی که وجود داشت حتی در دوران محمد رضا شاه، ما میبینیم که
حرکاتی رو انجام دادن، حرکات دلسوزی ایران دوستیشون انجام دادن، ولی این حرکات زیربنایی نبود. یعنی ما آماده، مردم جامعه ما آماده نبودن یا قدر ندونستن یا هر چیزی، باید انجام میشد حرکات بیشتری که به افراد این فکر رو بدیم که اگر هر اسمی وارد کشور ما شد اونو نگیر. ما امروز داریم میبینیم اسم شاید نامی روش نداره. من نمیدونم اینکه ما هر تبلیغات و هر شبکه‌ای هر حرفی رو میزنن ما میبینیم و براش وقت میزنن، اینو چه اسمی میشه روش نام گذاری کرد؟ ولی ما داریم اونو میپذیریم. در همون زمان ما مارکسیست، سوسیالیست، نمیدونم هر اسمی رو، کمونیست، هر اسمی رو که دادن پذیرفتیم و نتیجه همین شد. بدون اینکه زیربنای فکر کنیم، احساس کنیم خب ما دیگه خیلی میدونیم، ما خیلی آگاه شدیم، نیومدیم. من الیکا جون میریم یه میان برنامه میبینیم، برمیگردیم ادامه این بحث رو خواهیم داشت. خیلی این بحث جالبیست، حالا برمیگردیم ادامه میبینیم.